تاسیان معنیش چیه؟ تاسیان یه حسه، یعنی مثل یک واژه نمیشه باش برخورد کرد. یک حسیه که در واقع یک اندوه و غم بزرگیه، یه دقیقیه که آدم تو غروب از دست دادن عزیزترین کسش شاید تجربه کنه. حالیه که آدم وقتی خونش عزیزش میره و دیگه تو اون خونه نیست تجربه میکنه. شعر خانوم فهیمه اکبر اون آوازشون رو میفهمم. نوشو نوشو، یه نرو نرو، زندگی بی تو تاسیانه.